سلام رفقا، من میلاد میستیکم و خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. امشبم در خدمت شما با یه داستان ترسناک جدید. اگر موافق باشید بریم و داستان امشب رو بشنویم. 22 سال پیش بود. من اون زمان تازه خدمت سربازیم تموم شده بود و برگشته بودم روستامون. هیچ کار خاصی که نداشتم انجام بدم. آخه ما زمین زیادی برای کشاورزی نداشتیم. همون قدری هم که بود برادر بزرگترم سرش مشغول بود. یه روز عمو حشمت چوپان جدید روستامون اومد در خونه ما. اون آدم خیلی عجیبی بود. کم حرف بود و سنش تقریباً 60 سالی میشد. اما چهرش یه جوری بود. نمیدونم چطور براتون تعریف کنم. از اونا بود که آدم نمیتونست زیادی بهش خیره بشه. اون همون جلوی در خونه نشست و با پدرم صحبت کردن. یکم بعدش من شنیدم که بابام بهش گفت خیالت راحت باشه. وقتی که بابام اومد داخل گفتم چی شده؟ این اینجا چی کار میکرد؟ بابام یه خنده ای رو لباش بود. گفت خدا رو شکر برات کار جور شده پسرم. گفتم چه کاری؟ گفت حجت رو که میشناسی؟ گفتم آره داداش همین حشمت دیگه. بابام گفت آره حشمت میگفت داداشش توی شهر یه کاری براش جور شده. گفته که دیگه نمیتونم اینجا بمونم و چوپانی کنم. من به بابام گفتم خب این الان چه ربطی به من داشت؟ گفت حشمت به من گفته اگر پسرت دوست داره بیاد پیش من و وایس کار کنه. افشین پسرم اون دست تنهاست. توی بیابون شبا نمیشه که آدم تنها بمونه. باید حتما کسی کنارش باشه. تو هم که تازه از سربازی اومدی. کار خاصی هم که نداری انجام بدی. خوب نیستش توی روستا بگن پسر رجب ول میچرخه. فعلا بیا برو پیشش تا ایشالله یه کار خوبی برات دست و پا کنیم. من که چاره ای نداشتم. قبول کردم. بهش گفتم خیلی خوب باشه بابا. بهش بگو از فردا میام. بابام خندید و زد روی شونم و گفت ماشاءالله پسر دیگه داری واسه خودت مردی میشی. میدونید راستش من عاشق یکی از دخترای روستامون بودم که اسمش مریم بود. این جریان دوست داشتنم رو فقط به خواهرم منیژه گفته بودم. منیژه هم یه روز که صبح رفته بود حمام اونجا جریان رو به مریم گفته بود. اونم به منیژه میگه منم از افشین خوشم میاد. آخه اون وقتا توی خونه هامون حمام نداشتیم و حمام روستا عمومی بود. خلاصه که قرار شد از فرداش من با عمو حشمت برم بیابون. فصل بهار بود. ما میرفتیم چند شب گوسفندا رو میچرخوندیم و باز میامدیم روستا و دوباره همینطور. همون اوایل کارم بود. یه روز بعد از ظهر بود که به تپه‌ای رسیدیم که اون سمتش خیلی علف زیاد بود. من داشتم گوسفندا رو به سمتش می بردم که یه دفعه عمو حشمت بدو اومد و گوسفندا رو برگردوند. بعد یه دادی سر من زد و گفت پسر مگه خل شدی؟ من خیلی جا خوردم. گفتم چرا مگه چه کار اشتباهی کردم؟ اون گفت افشین از این تپه تا اون تپه روبرو منطقه ممنوع است. من خندیدم و گفتم اینجا که صاحب نداره. اون گفت چرا داره؟ اتفاقاً صاحباشم خیلی خطرناکن. گفتم عمو حشمت سر به سرم میذاری؟ من این همه ساله که توی این منطقه دارم زندگی میکنم. چرا تا به حال نشنیدم که اینجا صاحب داشته باشه؟ گفت
پسر خوب، اینجا محدوده اجنه است. اگر گوسفنداتو ببری اونجا، اونا رو خیلی عصبانی میکنی. حرف منو گوش بده و دیگه سمتش نرو. من برگشتم و توی دلم داشتم بهش میخندیدم. میگفتم این مرد عقلش رو از دست داده. دیوونه، فکر کرده که اینجا جن داره. خلاصه برگشتیم. یه ماهی گذشت تا اینکه یه روز عمو حشمت حالش خیلی بد شد. جوری بد بود که راهی بیمارستان شد. منم که دست تنها بودم. به هر کسی که گفتم بیاد و کنارم وایسه، گفت کار دارم و نمیتونم بیام. منم که چاره‌ای نداشتم به جز این که خودم تنهایی وایستم تا اینکه بالاخره کسی رو بتونیم پیدا کنیم. اون روز ناامید بودم و گوسفندا رو برداشتم و رفتم به سمت بیابون. ما 4 تا سگ سرابی داشتیم. سگ‌های سرابی خیلی درشت هیکلن. اونا با من توی این مدت خیلی جور شده بودن. تمام دلخوشیم این 4 تا سگ بود و با خودم میگفتم اینا هستن. با بودن اینا هیچ حیوانی جرأت نمیکنه سمت گله بیاد. اون روز من به سمت همون تپه ها رفتم. اصلا فکرشم نمی کردم 1% حرفهای عمو حشمت درست باشه. بعد از ظهر بود که من رسیدم اونجا. گوسفندا رو به سمت اون تپه بردم. خودمم رفتم با یکی از سگا روی تپه و نشستم. خیلی خسته بودم. یکم از هیزمایی که جمع کرده بودم و برداشتم و یه آتیش روشن کردم و یه چای برای خودم دم کردم. پیش خودم داشتم به ریش عمو حشمت میخندیدم. اما همش یه چیزی توی سرم بهم میگفت اگر اینجا واقعا جن داشته باشه چی؟ اما باز به خودم میگفتم جن کجا بود؟ اینجا هیچی نیست. اما دائما به دنبال دلیل میگشتم. آخه نمیشه که یه نفر بی دلیل بگه گوسفندا رو اونجا نبر، اونم با اون همه علف. یاد اون روزی افتادم که داشتم گوسفندا رو میبردم به این سمت. اون روز عمو حشمت جوری میدوید که انگار میخوان جونشو ازش بگیرن. خلاصه که هر چی فکر کردم عقلم به جایی قد نداد. آتیش جلو روم روشن بود و سگ‌ها گله رو یه جا جمع کرده بودن. منم از همون بالای تپه حواسم به همه چیز بود. یه زیلو انداختم زیرم و دراز کشیدم. همین که چشمامو یکم بستم تا استراحت کنم با یه صدایی از جام بلند شدم. متوجه شدم که شب شده و ظاهراً خوابم برده بوده. همه جا تاریک بود. همون لحظه یه صدای زمزمه رو از سمت اون یکی تپه شنیدم. خیلی برام جالب بود. آخه سگ‌های من اگر یه غریبه رو می‌دیدن شروع می‌کردن به سر و صدا کردن. اما هیچ صدایی از اونا نمی آمد. من از توی خورجینم چراغ نفتیمو درآوردم و روشن کردم و آهسته به سمت صدا رفتم. قلبم داشت تون میزد. چراغ رو بالا گرفتم تا ببینم کیه که داره آواز میخونه. از اون فاصله‌ای که من داشتم صدا واضح نبود، اما مشخص بود که کسی داره آواز میخونه. آروم آروم جلو رفتم. راستش خیلی ترسیده بودم. من یه سوت زدم تا سگای گله بیان کنارم، اما هیچ خبری ازشون نبود. تا به حال ندیده بودم به سوت من بی اهمیت باشن و این خودش برام خیلی عجیب بود. من به راهم ادامه دادم و با هر قدم که جلو می رفتم ترسم بیشتر و بیشتر می شد. دستام داشت می لرزید. واقعا آدم ترسویی نبودم، اما شاید این ترسم از چیزایی بود که از عمو حشمت شنیده بودم. من به اون تپه نزدیکتر شدم. با نور فانوس که کمی جلومو روشن کرده بود
تونستم یه چیزایی رو ببینم. دیدم یه نفر اونجا نشسته. با نزدیک شدن من صداش قطع شد. من گفتم کی هستی؟ چوب دستیم توی یه دست دیگم بود و محکم گرفته بودمش. اما یه دفعه یه صدای دلنشین و آروم زنونه به گوشم خورد که گفت بیا جلو افشین، از چیزی نترس. من یه لحظه قلبم داشت از سینم میزد بیرون. پاهام بی اختیار شروع کردن به لرزیدن و با صدای لرزون گفتم تو یه انسانی یا جنی؟ اون گفت معلومه که حشمت تو رو خیلی ترسونده. من که جرأت نداشتم برم جلو، همونجا ایستاده بودم. اون آروم از جاش بلند شد و به سمت من اومد. من توی اون تاریکی درست حسابی نمیتونستم ببینمش. وقتی که به محدوده‌ای رسید که نور فانوس بهش میخورد دیدمش. وای خدای من، چقدر زیبایی داشت. موهای لخت و بلندی داشت که تا روی بازوش میرسید. رنگ موهاش مثل خود شب سیاه بود. پوست صورتش سفید بود مثل برف. یه لباس بلندم به تنش بود، درست مثل لباس عروس. اون به سمتم اومد و گفت چه خوب کاری کردی که اومدی پیش ما. گفتم تو نگفتی که انسانی؟ گفت چه فرقی میکنه که چی باشم؟ گفتم آخه عمو حشمت گفت اینجا محدوده اجنه است و نباید که بیام اینجا. اون گفت اگر بیام اونا رو عصبانی میکنه، ناراحت میشن. اون زیبارو گفت به نظرت الان من عصبانیم؟ بهش نگاه کردم. هیچ نشونه ی خشم و عصبانیت توی صورتش نبود. بهش گفتم نه. اون اومد جلوتر و دستم رو گرفت. دستاش خیلی سرد بودن. گفت حشمت آدم حسودیه. اون دلش نمیخواد که کسی بجز خودش منو ببینه. من گفتم یعنی اون با شما دوسته؟ گفت آره، اما اون وقتایی که تنها باشه میاد پیشم. من دیگه بهش چیزی نگفتم. اون با من حرکت کرد و به سمت همون تپه رفتیم و نشست کنارم. گفت تو کسی رو تو زندگی داری؟ من یکم خجالت کشیدم و گفتم آره دارم. یه دختر هست که میخوام باهاش ازدواج کنم، اما خب پول ندارم. باید اول کار پیدا کنم تا بتونم براش عروسی خوبی بگیرم. اون گفت چقدر خوب، میخوای من بهت کمک کنم؟ گفتم چطوری؟ اون گفت همون جوری که به داداش حشمت کمک کردم. اون هم مثل تو بود، یه پسر عاقل و خوب. اون برای من و خانوادم قربانی میکرد و منم در ازاش بهش طلا میدادم. من گفتم آخه این گوسفندا که برای من نیست، من نمیتونم این کارو کنم. اون گفت نگران نباش، من میتونم دوباره اونا رو زنده کنم. من ماتم برده بود، اصلا دیگه نمیدونستم باید چی کار کنم. پاک عقلمو از دست داده بودم. گفتم یعنی واقعا میشه؟ اون گفت بلند شو امتحان کن. من بی اختیار بلند شدم و از خورجینم کارد مخصوصم رو در آوردم و گفتم باشه، حرف تو قبول دارم. تا اومدم بسم الله بگم، دستش رو گذاشت روی دهنم و گفت اینجوری نمیشه. گفتم پس چی جوری میشه؟ مگه خودت نگفتی که قربونی کن؟ خب دارم همین کارو میکنم دیگه. اون گفت نه، باید بگی به اسم شیطان. من یه دفعه کل بدنم شروع کرد به لرزیدن.
خیلی ترسیدم. گفتم اصلا نمیخوام، من خودم کار میکنم و پول در میارم. اما اون به یک بار خیلی عصبانی شد و گفت منو باش که میخوام بهت کمک کنم. آخه شما چی از اون دیدین به جز عذاب و رنج و بدبختی؟ چهرش یه دفعه عوض شد. قشنگ میشد خشم و توی صورتش دید. بعد کمی صداش رو آورد پایین و گفت میخوای قدرت ارباب منو با چشمای خودت ببینی؟ فقط یک بار کاری که گفتم رو بکن. راستش یه حسی بهم میگفت اگر کاری که بهم گفته رو انجام ندم خیلی برام بد میشه. کارد رو گذاشتم زیر گلوی حیوان و گفتم بسم شیطان و کاردو کشیدم. چیزی که میدیدم رو نمیتونستم باور کنم. به جای خون از اون حیوان چیزی مثل طلا بیرون میومد. بعدش اون دستش رو گذاشت زیر گلوی حیوان و اون حیوان بلند شد و رفت کنار بقیه و نشست. انگار نه انگار که چند لحظه پیش من اونو قربونی کرده بودم. گفت دیدی؟ این طلا برای توه. حالا فهمیدی که ارباب من چقدر قدرت داره؟ چهرش از اون حالت اول 180 درجه تغییر کرده بود. یه جوری بود. اون گفت حالا برو یکی دیگر رو بیار و قربونی کن. من گفتم همین برام زیاده، بسته، دیگه نمیخواد. اون گفت نه کافی نیست. یه جوری میگفت که انگار آتشش هنوز فروکش نکرده بود. اما من بی اختیار رفتم و یه حیوان دیگه آوردم و شروع کردم دونه به دونه حیوونا رو قربونی کردم. هرچی میگذشت اون انگار چهرش تغییر میکرد. اما وقتی که به دقت به صورتش نگاه میکردم باز میدیدم مثل همون اوله. سرم خیلی گیج میرفت و چشمام دائما تار میدید. 40 یا 50 تا گوسفند رو قربونی کردم، شایدم بیشتر، نمیدونم. هر چی که میگذشت سرم بیشتر گیج میرفت. جوری شده بود که دیگه نتونستم روی پاهام بیستم و افتادم روی زمین. حالم خیلی بد بود. دائما صدای خنده چند نفر رو همزمان از اطرافم میشنیدم. چشمام کم کم داشت بسته میشد که دیدم همون زن بالای سرم ایستاده و داره یه جوری بهم نگاه میکنه. صورتش پر از چروک بود. چشماش قرمز شده بود و خنده یه چندشی روی لباش بود. و این آخرین چیزی بود که اون شب دیدم. وقتی که چشمام رو باز کردم دیدم روز شده و حجت بالای سرمه. اون گفت خدا رو شکر زنده است. صدای بابامو شنیدم که داشت گریه میکرد. سرم منگ منگ بود. وقتی که حجت کمکم کرد تا از زمین بلند شم به دست و پاهام نگاه کردم. دیدم کل هیکلم غرق در خونه. یه نگاه به اطرافم انداختم. با دیدن اون صحنه دوباره افتادم زمین. تمام دور تا دورم لاشه های گوسفند بود. من تمام اون حیوونا رو از بین برده بودم. بابام داشت 2 دستی میزد توی سرش و میگفت بدبخت شدم، جواب مردم رو چی بدم؟ من فقط میخواستم که زمین دهن باز کنه و برم داخلش. حجت گفت رجب برو خداتو شکر کن که افشین زنده است. من نمیدونستم چی بگم. ما برگشتیم روستا. همه میگفتن افشین دیوونه شده، جنون داره. من خودمو توی اتاقم حبس کردم. حالم به شدت خراب بود. وقتی که عمو حشمت حالش خوب شد و از بیمارستان اومد روستا، یه راست اومد پیش من. اون بهم گفت مگه من بهت نگفته بودم نرو اونجا؟
چرا به حرف من پیرمرد گوش نکردی؟ من گفتم عمو باور کن که نمیدونستم دارم چی کار میکنم. اصلا اختیاری از خودم نداشتم. اون زنی که اونجا بود جلوی چشم من همه گوسفندایی که من قربونی میکردم و با دستا شفا میداد و زنده میکرد. عمو حشمت گفت میدونم. یه شب من تنها بودم و درست همونجا رفته بودم. همین اتفاقی که برای تو افتاد برای منم اتفاق افتاد. اما من قبول نکردم و به خواسته هاش تن ندادم. اما من با تو یه فرقی داشتم. من یه دعا به گردنم بود و اون نمیتونست به من نزدیک بشه. به خاطر دعایی که پیشم بود اون نتونست منو سحرم کنه. منم اون شب از اونجا رفتم و از اون به بعد دیگه به سمت اون تپه ها نرفتم. اما اتفاقی که برای تو رخ داد میشه گفت هم تقصیر تو بوده و هم نه، چون که تو چیزی رو میدیدی که اونا میخواستن ببینی. خلاصه مدتی گذشت و من توی خونه بودم. از سر این اتفاق مریم رو از دست دادم. اونا میگفتن افشین جنون داره و دیوونه است. ممکنه که یه شب توی خواب بیاد و سرتو ببره. منم وقتی که دیدم نمیتونم به عشقم برسم ناامید شدم و از روستا زدم بیرون و رفتم شهر رو برای خودم یه کاری دست و پا کردم. البته عمو حجت کمکم کرد. داداش همین حشمت چوپان روستامون. و از اون به بعد اصلاً دیگه به سمت اون دوتا تپه جنی نرفتم. رفقا امیدوارم که از این داستان لذت برده باشید. برای حمایت از من فقط کافیه که این ویدیو رو لایک کنید و عضو کانال بشید. یک دنیا سپاس و شب به همگی خوش.